بهش گفتم مثلا این مواد استفاده کردن به خودت امکان داره 5% بیرون سلام اصلا خوبی؟ اصلا سلامتی؟ خوبی؟ مرسی. سلام نازه خانم اینجاست؟ نازنین خانم اون داخل از دیروز تا آنجا نه غذای میخوره نه آبی میخوره نه چیز درست حسابی میخوره. بیچاره یه بار هرچی بیچاره هم فرستادیم فرشاده بیاره فایده نداشت. اینا از دیروز تا الان ناراحت چشم گشنه و داخل نه چای می‌نوشه حداقل باشه صحبت گرفی بزن. مزابرم پیشش بله اصلا دیروز یه مأمور اومده بود اینجا بس آدم میگه مثل که آدم بدی هم نبوده. فکر نکنم پولی باشی از این حرفا. یعنی آدم خوبی؟ آدم به نسبتا خوبه. حالا ما سینا میزده ولی آدم بدی نیومد به نظرم. شمارش ازش گرفتم گفتم واسه زرین آقا کرامت برو سر وقتش این با نازنین هماهنگی کن یا امروز هماهنگی کنیم. اگه اینجوری واقعا اینجوری بخواد غذا چیز نخوره حداقل تا معمول بیاد. آره واقعا چون باز خودم کمکش هستم. خودم اصلا میام کمکش زن نه با این بنده خدا صحبت کردم گفتم یه بار دو بار اومدن یعنی در رفته مثل اینکه آمار میگیری افراد زیاد داره تا بخوام بیان اونجا آمار بگیری. آقا من میتونم بیام و دوزاچی هم بیام اینجا ولی دستگیرش میکنم تنهایی بری خودم میبرمش. گفتم با چند کلی از این حرفا من مشکلی ندارم. خودم دستبندی کارش انجام میدم میبرمش. اگه امروز میشد اینو دستگیر میکردیم خیلی خوب. آره چون بینندگان همش میگن اصلا پلیس بیا اینو دستگیر کن و من باید امروز حتما سعی کنم حاجرامتو ببری چون واقعا داره کار بدی انجام تو زندگیشو اینا زیاد دخالت نکنم. گفتم بالاخره هرچی باشه شوهرشه ولی ما باید این حرفا حالیش نیست. خود بودید سوی بیلشی کند و اعصاب خوردی و قاطی کردی. نازنین همون داخل از 2 سال نه بیرون اومده نه چای نه آبی. حداقل تو بهش بگو تو عشا میگم یه چای بیار واسش. زابرم باش صحبت کنم. رو بهش بزنم که باید چی بیاره واسه. سلام سلامتی اصلا مادرم دیر تالایی چی نخرده شو تالا سی فرشا برای عمرنی که ادری در جوی باش سلام اصلا خوبی اسو نازه خانم خوبی؟ سلامتی سلام قربونت نازه از دیروز اومدی اینجا نشستی؟ آره اصلا از دیروز سلام میتونه دیون خوشحال بودم اصلا من خوشحال شدم. نازه خانم چرا چیزی نمیخوری؟ اصلا مو خاطر فرشاد
دیروز سارا رفتم پیشش خب آقا من نذاشته برم داخل فرشا ببینم. آن نازنین 14 ساعتش این فرشا رو نمی‌بینه. واقعا خیلی سیش ناراحت. همه بینندگان دارن میگن چه نازنین زنگ بزنیم به پلیس نه. پلیس بیاد چرامت دستگیر کنه. آره درست. و الان هم با سالار صحبت کردم. درستی جو حتما با چرامت بندازن زندان. میتونه مو به سیم ازیتی کنه. آره نازنین حتی بینندگان هم گفتن که نازنین خانم رفته بود پیش وکیل اون روز. دروغ میگه چه وکیلی انقدر بهش پول میخواد چه از بینندگان پول بگیری. خب اصلا مو از بیادیل پول چیزی نمیخوام. حتی پولم بخوام برم مو حاضر نیستم. چی یار میسونم. الان داداش فرشاد چه کمش میکنه خب یعنی با داداش فرشاد هر شب بیشتر موقع باش صحبت کنم زندگی میکنه سیش دوزی دار همه تیم داداش فرشاد دونه الان داداش فرشاد چه کمش میکنه واقعا بسیار دستش در نکنه خدا ازش راضی من هم قبول نشدم ولی دیگه فرشاد الان زندگی واقعیت من هم دونه خو همه تیمش تعریف داد اگر همین چه کمش میکنه واقعا دستش در نکنه من از میاد هیچی نمیخوام فقط حمایتون کنه خم بسیار من بازم اگه حمایت نکنه دوست نداشتن بازم دست شدن نکنه اختیار خوشونه واقعا اگه من دوست داشتمون یه تنه چه حمایتون کنه اگه هم دوست نداشتمون هم بازم دوست شدم اشکالی نداره اصلا انشالله چرامت هم بنداز داخل زندان همه چی بیاد یاد بفش منه که چرامت بنداز زندان چی اذیت نکنه واقعا از صمیم قلب از همه بینندگان تشکر کنم دست شدن در نکنیم بسیار چه دوست دارم الان انشالله چرامت بنداز داخل زندان ما هم اصلا هیچ چیزی از بیاندیل نمیخوام فقط حمایت کافیه دست شدنه بله واقعا الان اصلا خواهش دیگه شما دیروز سالا فرشاد نمی‌تونی برای یه سری پیش آقا چرامت بزنی خب بله چه حتما فرشاده من استور فرشاد الان اصلا داخل کوچی بییم خب آنیسا دستش در نکنی های 12 میلیون که مچ موچی خب واقعا دستش در نکنی خب همینطور من هم نخواستم آرزینا ده خوش که مچ موچی الان واقعا من 8 تا بچه دارم وای بچه تورایی خب بله اصلا واقعا 8 تا بچه دارم الان بیان یک خب خاطر بچه ها میتونه چی میره تماشا کنه اگه هم تماشا نکردن بازم اشکالی نداره من واقعا دوست دارم الان اصلا خواهش دیگه میشه بره پیش آقا چرامت خب اگه تونستی فرشاده بینی من استوری فرشاد حالش خوب استوری حتما بیو برم برو قربونت برم باشه ناز نمیذاره چی من برم اصلا ویزا همیگاه قانونی قانون داخل ایران هست ولی چرامت رشته اصلا نه ناظر خانم آسالا گفتی یه پلیس بلدم آدم خوبی اجه برن میتونی آشامت امروز داشتی من برم دونه چو چرتا تا برم دونه چو بله الان میرم پیش فرشاب نه آشامت کجاست کار میکنیم اگه بتونیم همین امروز دستگیرش کنیم به خاطر دستگیریش نه سالا نازایی گفته برو داره چای چیز درست میکنه صبحونه از دیروز سال چیز نخورده باهاش صحبت کردم بیجه باید فرشاد ببینم الان برم یه حالی از فرشاد بگیرم نه آشامت در چه حالی یعنی میتونیم که مثلا یه کاری کنیم چه فایده نداره از گشنگی میمیره بازم شما باهاش صحبت کنیم من باهاش صحبت کردم از دیروز سال هر چی گفتم فایده من گفتم تو بیا حداقل باش حرف بزن با من کس نازه خانم آسالار برات وسیله آماده کردی ریتی چه بخور نازه خانم این نمیشه چه بخوای غذا نخوری یه چای بخور حداقل نازه خانم مگه بچه ای از غذا نخوردن اینا چیزی فایده ای نداره اصلا مو تا فرشاد نبینم هیچی تمومی نه اصلا باشه میرم نمیتونم فرشاده بیارم قربونت برم اگه سر تونستی سر وقتش ببین هر تونستی بیارش ببین اگه باش. تونستی بیارش عزیزم قربونت باش نازه خانم همزا خوبی؟ سلام مرسی اسلام کجاست من ابز ماشین 16 است جامد بدبخت جامد ناجران نارا نازنین بری صافا ارسی آبروش برده بری صافا هیچ میکنه
بس باش سالار متوعد بتسيرو سر دستمو یه ساعتی رفته هزدی یه ساعتی رفته بچه از دوش تا مادرش نیدی خب مادر بزرگ الان نیم بهش پیش نازی خانم زده نیدی نه نیبرش نازنین بچه چه بخواسی رسید مادر بچه شیریشه به چه سن مشیر دارم پسون دارم مچه دارم چی نه شو تا دا بیخوی چشیدم دوش تا نازنین دوش استاد سه بری صاحبا بچه چه ترچیرده دیگه فرشاد بچه به نازلی بچه به خوبی بچه چه ترچیرده بچه اون مانی با یه لقمه نونی دوری همه سی دنیا زندگی بکبخ چه بس دوری میچشی بچه ای الحمدلله نازنین فرشش تا بچه داری چه پیچری هستی نازنین ستاره داره یه چیری داره اشکم شمپره عامله نازنین درک بکنه نازنین فکر حس آبرو بکنه الان مادر بزرگ آجرامت داخله لیلا هم داخله سکم برم بله لیلا داخل آجرامت خوابه سکم برم پیش لیلا الان دیگه مدرش داریم این آجرامت مواد میچشن همون سکم بذار خواب باشیم پلیس لو میدم الان میرم با آسالا میگم سب کنی حالی از لیلا بپرسم سلام لیلا خوبه؟ سلامتی؟ لیلا اصلا از ناز خان رفته همه کار خسته نگاه کن خیسان شدی لیلا نگران نباش من نازنینو میارم خب آفرین درفان شد میرم نازنینو میارم الان سب کن فقط بذار من از خواب بیدار نشی من از زود میام باشه لیلا هنگونان داره واقعا خسته شده همه لباساش خیس شده این لباس برام پیش نازی خانم برات باش بگه سکو اصف خانم ده هم شهادی ده هم خود می منظرایی من نازنین خانم برگردی و بسی بدسر بیو که ایاده بیو سر زندگی باشه ما دبزالم بهش میگم نازنین خانم آجرامه خواب بود نازنین تو غرق خواب بود مواد فکر کنم استفاده شده آره استفاده کرده چون وسیله هایی که مثلا مواد استفاده میکنه آسالار همونجا گذاشته بود الان هم تو غرق خوابه الان بهترین فرصت داره زنگ بزنیم به پلیس آره خوابه آره نازنین خوابه بچه پیش چیزی مادر بزرگ بیرون داره بچه میرون میخوابونه لیلا هم خسته شده بود گفت بس چیکار کرده مادر بزرگ دید؟ آره من دید ولی گفت برو به نازنین بگو بیا یعنی شش نچه زنگ رفیقم بیار پنج مادر دیده بود از سر فهمی رسی قاچامه دیو نه آچرامه خواب بود نازنین فقط گفت برو به نازنین بگو بیا زنگ رفیقم بیار زن سارا زودتر زن بزن پلیس بعد امروز ده بوش داخل زندوده اذیت میشه سارا زحمت زود بود چی بتونی دستش کنی الو سلام خسته نبود خوبی جناب قربونه سالانم مثل پول دیروز باهات صحبت کردم بله بابت او جریان که بهتون گفتن قضیه دیروزی بله میتونی الان بیای شب نه خب الان مأمور میخوام الان میخوام نه واسه یه ساعت دیگه دیره الان میخوام الان باید اینجا باشه یختی موچی بیدار بود تو باز دوباره در داد میگی نیرو نداریم نه نفرم بیا نه نفر بگو این نیرو کجا رفته اگر سال تا 5 تا پوی اصلا نیت دوباره درجش کی داره بده میگی یه جایی هم درگیری شده باید اونا برگردن تا باید با ماشین امکانات ده یه کار کن خودت که میتونی بیای اصلا خودم باشه مشکلیه خب باشه قربونت باشه بیا بگو زود بیا تا خوبی باش تو خودت تنها بیا من خودم هستم بچه‌ام هستم قربونت یا منتظرت
کلم بخوری؟ آره نازنین خانم تو قرار خواب آره نازنین مواد وسیله مواد اونجا هم بودن خود مواد پیدا نشدن شاید پلیس بیاد تربیات خوبه. آره سون بعد قرار وقتی خوابه بعد موقع هم هست جای دیگه هم دعوا و درگیری شده میگه نیروها رفتن اونجا یه نفری والله تو اشکال نداره رو بیوم بعد تا کمچش جورت تا بیا با موتور وایسا من ماشینه دارم میخوام برم سوار ماشینش کنم خودش با ماشین بیا میگه یه نفرم دستنا هم هست نه بگه یه خوابه مواد استفاده چه زودتری من چه بهش گفتم مثلا این مواد استفاده چه حالا بخور رفتیم امکان داره هر لحظه بیدار بشی بذار بیا بدیش چون بشین اصلا تلا. خوبه با الان یه دی نزدیک 15 دقیقه دیر و ایترسون آقا شما خواب نیستی شما خواب نیستی دینی بو آسان بشی چای ده بخور نه مثلا چون میخوام اثر داخل کدوم تا خوابه آخری تا آخری چه همین کولر که روشن چسبیده به تا خودمون بله بشی چای ده بخور من الان نگاه میکنم خدا مثلا تو میتونی بری بیا برم پیش این میترسم شرچ کنه مادر بزرگ نگاه میکنه بشین چای ده بخور نازنین خانم فرمانتر بکن. سلام ویدیو برداری بعد نه چی بشین نازنین بگه از دیوار هم رفته نه سالا نمیبینم فرشاد هم پروش خوابه یعنی مادر بزرگ گذاشته پلوی آشامد طبقه عمدن این کارش بود زفت عمدی کارش بود اینا بحث آقا شما موادی چشیده مواد بتونه من آره کپسول این قدری هم باید پروش بود آره همون بشی چای تا بخور الان معمول نه ما تو همون توی همون 100 دقیقه باید صحبت کنه چای بخوره نازه خانم یه چای بخور برمون میام اصلا میگی ما رفتیم آقا فرشاد الان آوردیم میخواد شیرش بدی بخواد چجوری شیرش بدی چای تا بخور نازنین خانم چای بخور. میخوای یه صبونه واسه بیاره نه مثلا هیچ توانی نه چه شب آقا یه چای بخوره نمیخوام ضبط کرده خوب نازه خانم میگه چرا من خواب چرا چای نمیخوری آقا فرشاد هم انشالله خوابی هیچ اساسی استرس حتما دستگیرش کنی بری داخل زندان خیالت راحت صدای سامان اینا میاد اینا بیدارش نکنی حق بچه ها دوباره نرن اونور بیدارش کنن به خاطر فرشاد به سایت باید هم او بر من نگو دیگه نفرستاد نه به خاطر فرشاد یک من فرشاد رو ببین نه اگاری نسا این قیصر اینو رفتن قیصری آره رفتن بیرون رفتن سکون آره آره قیصری الان باشکی اونور تی بشکه قیصری بیدارش نکنی یا سلیمانی یا هم قیصری سلیمانی شاید. به چای دا بخور اصلا بهتر چای دا بردار مرسی اصلا آسان چای دا بردار الان خیلی کار داریم تو قیصر پس یکی دیگه داری چه نوچرامه چند میکنی؟ آقا صلاحی دیدی؟ آقا صلاحی دیدی کسی؟ چه ما چرچلی کجایی بگو چی؟ با تو من چه نیتونستی یا چلون بله بود میگه چرچلم گم و بیه چرا تن چپ نیست روزی باز میگه پول دارم پول دارم بشید چای بخور به این سلما ایست با امروز سلما است با ما پیش افتادی بودی چرچتم پول عزیزم بیا بشین دکتر بشین سلما یا این چای واسه چه سیفی داری باکسش چه سیف بود با حتما موجود داخل چی نیست کسی دادوها بشید چای چه داری؟ چه سیف داری؟ عزیزم اومدی اومد؟
اصلا اینجا عدله کردی نه اصلا نه چی اصلا کفشام من نکردم اومدم این دستبند اصلا اینا هیچی نبردم خیلی عجله کردی آقا سلام طوری نیست و وقتی بخوام ولیسته به تازه تر برای دستیش کنیم اصلا رابطه خط حکمه چیش کن باش این اگر از کابلم شد ما از اون بریم خب باش اصلا راهنماییش که از بریم داخل کدوم اتاق تا من از این برجا باش قاسم داخل 12 نازه خانم بله باز ببند خفه باش دستم چه میشکنم چون هیچ خبری نیست باش هیچ خبری وقتی سرکار بردیدی؟ نازه خانم کمک چند بده یه لحظه گیره به دستم زیان سنه یه لحظه بری که من زیان سنه باشه زیان سنه تکون نخور میری داد اینو دادگاه سنه وایسا میگم زیان سنه پای ما بکن نزار بودمشون آره بخوابیمش نزار تکون آقا سلام حکمه بگویی این چمربند بیداز چمربند دارز دور بزنم چمربند بیداز دورش دست بیا پشتش جناب دست بیا پشتش مواد ایشتشی چمربند زیان چمربند نزدیش رو دستاش اینجا اشتباهه رو دستاش نه این بر دمار باز میشی بیا رو پشتش باش هم سعی میکنه فرار کنی وی که من دستم نه دستم ما دست من ببندش بیشو بنداز داخل عقل یکی دستم من یکی دستم من نازه درست میگیرم دارم سید مواد چشا آها بوشی زیر باشه سبی ببندش درست میگیرم درست میگیرم صعبه تو که درست میگیرم دارم سید یه ایده مواد استفاده کنی ها پیش بچه یک از جور زد اینم پارچه باشه مرحبا بلندم قصه سلام بلندش خب یا کفشش هر بیا ببین مواد اینا داره ببین مواد اذیتون شدی بده باش نه دیگه بس اذیتون شدی بیشو روانی ببین مواد اینا داره چی بویش خدا شوش قبلش میدین دوباره یه بسته زور بلش تازه بزن بابا کفشام کفشه بیرون کفشه بیرون نه اصلا پیاده بره این از کفش اومد پای زیر میزنه کفشه نه بیرون چت کفشه بیرون تا زیر من کفش برو داخل زیدا کفش شدی بیارسی برا یه تکون تو نزایقه برینش برای دارم فیشو برا چپ نیست چپسی نیست منم چفت ندارم من ندارم بله نازم آره واقعا بردنش انگوری خیلی اصلا این دو تا پسه شکلون داخل اتاق اون وقتی ناران نگونه بینه نه نشسته ایسی تیبر داخل آشپزخونه بشوشون اصلا فرشاد خواب بود گذاشتمش داخل باید مباد بشیش از سالم اومد بیا
من ماشین جیبی ماشین آره گذاشته بود پایین. گفتن تنهایی بود؟ تنهایی بود. بهت گفتن دو زکی بیار ماشین. آقا با ماشین شخصی اومده. نمیره دوباره. نمیره بده. اونجا داخل ماشین زنجیرش کردیم در بده. اینا پاره چتا تا دستبند فایده نداشت. این چرم خالصه. چیکارش؟ یعنی دوباره داخل ماشین بستیش؟ نه اونجا با زنجیر بستیمش. با اینا چه فایده نداشت. درست آقا سلام واقعا دست زنه که خیلی ممنون. ولی برگرد خدا کنه به زودی حداقل برنگرد. یعنی که براسته میاری؟ اصلا حداقل چمچم من نمی آوردی تو. اصلا من چی نخواستم برم. دیگه خودت نموندیم چون زود بودینش دیگه چقدر زور زد از ماشین پمایی نه گفتم ماشین حداقل بیار نرم. خیلی خوشحالم دست زنه. خدا کنه مثل دفعه نشه. دوباره زود آزاد بشه بیاد تو رو دوباره ببره داخل زنجیر و بلا سید بیاره. ان شاء الله شما زابونه آزاد. اگر مادرش کجا رفت؟ مادر آشامد داخل ولی علاج اومدیم پیش آشامد اصلا. نمیدونم کجا رفت آقا. این من ندیدم تعجب کردم. وقتی داخل زندان یادم. ما بخاطر فقط حواست به مادرش باشه سند نداره یه چیز سر وقتش نمیده. افرادش هم یه دو سه روز از آزار اذیت میکنه دیگه پیداش نمیشه. متأسفانه با اذیت تو یه چیز بسی که زنگ بزنیم. دو سه روز با نذاری بعد سازای بره حواست باشه کامل. سلام میترسم تو این زندون زنگ بزنیم یه چیزی بیا اذیت کنه. من میگم این دو سه روز با حواست باشه. ای بود چه زنگ بزنیم خب با پاسگاه صحبت کنید همانجوری که چه بندازی داخل چم هم تشکیل آشنا دارن داخل چپ دست نه که بخوام خب اصلا بهتر نیست آره اونجا بهتره هم کسی نیست که سند و اینا بخواد بزنه دیدی گازن گذاشته بود داشت نهاد استفاده خب من اصلا چیزی پیدا نکردیم مواد اینا. نه سالا ولی یه ویدیوی دارم ولی از دور بود همون چی گفتم آچرام هم حالو چیشت خود دیداد میچیش دور داری ازش. آره مواد پخش میشه آره سالا نمیشه چه اینا بتونید راحتی بزنید زیرش مواد دستش دیدی خود ما همه از میگیم راه دور بود ولی مواد بود مدرک جور میخوایم مواد میخوایم چیز داری موسید تایفز آقا سالار این تا بسش خب بهتر بشه رسو آقا سالار واقعا دست زن خیلی ممنون داره که گلی یا برای حداقل الان یه لقمه نون کن فرشا کجایی؟ نه ما اصلا خوشحالی اصلا نون میتوانیم پسر کجا آقا فرشا کجایی؟ فرشاد و خوابوند بله مادبزو خوابونده بود خوابی چی بیدار نشه خوابی چی بلندش کردم گذاشتم روی مونی رسم خب آقا سالار یه لحظه بیا این انگور بسی سینی دیگه نه بتا بشوش نه بتا بشوش عزیزم تا بشوش برو بشوش عزیزم بالا شدی بالا شدی قشنگ اینو قشنگ بشوش برو او بشوش قشنگ بشوش نشسته نخواهی مریضی من چفشا میخوام همونه بگیر Dobra, poszła do binu. Ma choda mu było asa. Daj go lubią? Asa dobra, poszła. Hej, poszła, asa. نه آقا دست در نکنه همین چه این لطف سیم انجام دی واقعا بسیار تشکر ها ده خونه مالخم بده ان شاء الله شما مالخم عوض سلامت زنده اصلا لیلا آرشیشه سو خوشگلی رو میدم آره واقعا داره یاد میگیری نه واقعا دیروز سال اصلا نمیدونم سیاه ما خنده چی دلوسی تایید دیدی تایید رو میسیمو خیلی نه دو وقت پیش دست عشان نخواه خوی چرا تنده رو داخل زندان انشالله شو داخل زندان هم بمونه درست و بوی اما بابا می داخل چند دیگه
برمی داخلش هم بهتره میمونید ترچی کنید خود به خودی تو قدر رسیدی؟ خوشگلی رو بگید عزیزم بچه ها نمیخوایی مثل من آموز به خود رفتی سیسته به خود رفتی باید بکشی شد زیان درست کنید شیشه داخل یک سال درسته چی درست کنم؟ جندي دایی ولایتون من کشیده بیام توازی کنم چه کنم؟ توازی همین کنم غذا درست کنم سی تو زی سیلی میزی چرا چرا داخل زندان زی سیلی میمونه الان خوشحالی چرا ما داخل زندان زود باوس رو بگیر ست عزیزم اصلا قصد گوست نمی گفتن تو بی؟ الان غذا درست کنم تو خمون خیلی درست کنید؟ ها تو ما دوست کنم داستی من داستی من الان خیلی خوشحالم خب ولی ترسون شوی دست دردا هیچ جایی وزیتون کنید خدا هم نکنه. کسی شده به این ترسون مسابقات اکرامت همه جگه خب من پول دار اگه واقعا پول داری این وسیله تا این قابل من وسیله عوض کن خوشگل درپش نیست فقط پولی تو باید استفاده کنی میگی من پول دارم میتونم همه کار کنم تو خط وسیله رو نه خط وسیله نداری وسیله تا هم نو کن همه تو این نو کن این آشپزخونه‌اش همش خونه با همینش هم من راضی ام اصلا ولی آقا یه قدر باز خوشیده که واقعا خدا خوش بیاده نه باهاش میکنی ماکارونی درست نسید بید این وسیله تو میبود
سویابین و ماکارونی هم داره. حالا استنبری درست کنه بابریم. مال آشپزخونه اصلی یعنی با قشنگ تمیزش کنم. رسیدی که نبینیم اینو دوباره قشنگ تمیزی خیلی چیزی بود. از هر بیا از سلام بیا اگه بیا غذا تو بخور. بیا فعلا اینو بخیر تا غذا درست لیلا از هر رو بیا که تنها نون ریخی لیلا فهم دستم شروع عزیزم نشان این بخیر بود راست کرد دوباره سی بسیار سلیمان قیصر واقعا در زنتون خودتون اسد یه لحظه بیاد آمد داخل زیاد سیری باش ناظر خانم.